سلام، ژینوس هستم با آموزش خیاطی 0 تا 100 خیاطی به روش مولر در خدمتتونم. از امروز میخوایم آموزش الگوی بالاتنه رو بذاریم، الگوی بالاتنه اصلی مولر. یه مقدار کشیدن شاید براتون برای بار اول دوم به نظر بیاد زمان بره یا اینکه نقطه زیاد داره، ولی اصلا شما نترسین یا فکر نکنین که این سخته از پسش برنمیاد. شما یک یا دو مرحله رو، هر مرحله رو که میگذرونین، هر قسمتی رو که من میگم شما مرحلهش رو انجام بدین، روی کاغذ بکشین. حالا من خودم اون موقعی هم که سر کلاس میرفتم میومدم اندازه کوچیک توی دفترمو میکشیدم، بعد اندازه بزرگ میکشیدم، یه اندازه بزرگ دیگه سایز خواهرم میکشیدم و اینطوری دستم میومد. اگر ایرادی یا چیزی داشتم روی سایزهای مختلفم وقتی میکشین قشنگ مشکلاتتون دستتون میاد. اگر دوست داشتینم میتونین مرحله به مرحله که من میگم شما به صورت جزء برای خودتون بنویسین، بعدا از روی همون دوباره الگوی بعدیتون رو بکشین که دوباره نخواین یک بار دیگه فیلمو ببینین، که آروم آروم بتونین اینو از حفظ بشین یا کلا یه جزئی اگر داشته باشین و همیشه از روش بکشین کارتون راحت تره. نترسین از اینکه شاید مثلا زمان بیشتری میذاریم برای این الگو. شما ببینید ممکنه اولش زمان بیشتری بذارین، بعد از اون ممکنه شما در عرض یه رو این الگو رو بکشین، یعنی راحت میتونید بعد از اون در عرض یه رو این الگو رو بکشین، ولی اولش یه مقدار براتون زمان بره. مرحله به مرحله همراه با من انجام بدین. اگر مشکلی یا سوالی داشتین حتما کامنت بذارین، من پاسخ میدم. مطمئن باشین که وقتی رو که شما میذارین برای کشیدن الگو، وقتی که روی پارچه میخواین کار انجام بدین، یعنی این یه الگوی خوبی میشه که وقتی شما میندازین روی پارچه کارتون خیلی راحت تر میشه، لباستون احتیاج به پرو کمتری داره و کلا کارتون راحت تر میشه، یا اصلا شاید پرو نخواد. از اینم مثلا نگین حالا مثلا یکی میگه من سنم بالاست اصلا حوصله کشیدن این چیزا رو ندارم. اصلا اینطور نیست. ما تو آموزشگاه هم که بودیم کسایی بودن که با سن خیلی بالا میومدن. البته منم خودم الان سنم کم نیست، ولی خب من از سن خیلی پایین‌تر شروع کردم. الان 30 ساله که من گذشته و من کار میکردم. از اول من از مولر شروع کردم، ولی کسایی میومدن که از گلاوی شروع کرده بودن، چندین سال با گلاوی شروع کردن کار کردن، ولی بعدش که با مولر کار کردن دیدن که چقدر کارشون توی کار چقدر تمیزتر و راحت‌تره و لباس، یعنی الگویی که بهشون میده انقدر تمیز و خوبه که وقتی که روی کار میندازن با خیال راحت برش میزنن. حالا اینو ما انجام میدیم، شما طرز کار رو ببینین، مطمئن باشین که این الگو یکی از بهترین الگوهاست. برای کشیدنش هم ما همونطور که سری قبل گفته بودم توی ویدیو جدول اندازه‌ای که حالا لینکش هم این بالا میذارم گفته بودم، ما این اندازه ها رو آماده میکنیم طبق جدولی که میخوایم. جدول شماره 1 داریم که 4 تا اندازه اصلیه که اینا رو 1 دوم 1 چهارمش رو آماده میکنیم میذاریم کنار. جدول شماره 2 یعنی جدولیه که ما اندازه های دیگر رو از روی اون در آوردیم، حالا مثل گشادی کف حلقه، بلندی مرکز سینه، اینا رو از روی اون در آوردیم و آماده کردیم، مقدارش رو گذاشتیم برای کشیدن الگو. جدول شماره 3 یه مقدار آزادی بیشتری داده میشه، هیچ چیز خاصی نیست، خیلی ساده است. شما اون جدول آماده کنین، از روی اون ما الگوی اصلی رو میکشیم. کنار دستتون قرار میدین، هم 4 تا اندازه اصلی رو هم جدولی رو که میخواین از روش بکشین. حالا اگر برای لباس خیلی تنگ میخواین، مثل لباس عروس یا لباس شبیه که قشنگ جذب باشه، از جدول شماره 2 استفاده میکنیم. جدول شماره 3 یه مقدار آزادی داده میشه بهش، مثل کت، مانتو، شومیز برای لباس‌های دیگه از جدول شماره 3 استفاده میکنیم. حالا از روی این اندازه‌ها میریم که الگومون رو بکشیم. خب من برای کشیدن اندازه ها از اشل 1 دوم استفاده میکنم اینجا. حالا اینجا روی تختی که میخوام بکشم، شما توی دفتر اگر میخواین بکشین از اشل 1 چهارم میتونین استفاده کنین. اگرم که روی الگوی اصلیتونه با متر و گونیای بزرگ میتونین استفاده کنین و الگوتون رو بکشین. شروع میکنیم از گوشه سمت راست کاغذ یه خط عمود میکشیم. از اندازه های طولی رو ما اینجا به ترتیب میکشیم، یعنی اولین نقطه رو میذاریم نقطه 1، از نقطه 1 به اندازه بلندی خط حلقه میایم پایین، میشه نقطه 2 که اینجا بلندی خط حلقمون 20 و نیمه. از نقطه 1 دوباره به اندازه بالاتنه پشت میایم پایین، میشه نقطه 3. از نقطه 1
به اندازه خط باسن میایم پایین، بلندی خط باسن میایم پایین، میشه نقطه 4 و از نقطه 1 به اندازه قد لباسمون میایم پایین، میشه نقطه 5. حالا این خطوط رو به سمت چپ گونیا میکنیم، خط یک رو یه مقدار کمتر و 2 و 3 و 4 و 5 رو یه مقدار بیشتر. خب حالا از پایین ترین نقطه، یعنی نقطه‌ای که قد لباسمون بود، نقطه 5 2 سانت میایم داخل، از نقطه 4 هم 2 سانت میایم داخل، از نقطه 3 هم 2 سانت، اینا رو به هم وصل میکنیم و مستقیم به خط 1 وصل میکنیم. حالا اینا رو من میکشم، این 2 سانت 2 سانت 2 سانت، اینا رو به هم وصل میکنم و اینو مستقیم به نقطه 1 وصل میکنم. حالا اینا رو علامت میذاریم، نقطه 6 7 و 8 و این نقطه‌ای که از نقطه 2 نقطه 9 میذاریم. خب حالا میخوایم اندازه‌های ارزی رو روی این بکشیم. اول از همه قبل از اینکه اندازه‌های دیگر رو بکشیم، 1/3 و 2/3 گشاده کف حلقه رو حساب می‌کنیم و اینجا می‌نویسیم 12 گشاده کف حلقمون بود، 1/3 میشه 4 و 2/3 8 اینجا می‌نویسیم و شروع می‌کنیم بقیه اندازه‌ها رو کشیدن. می‌خوایم اندازه‌های ارزی رو بکشیم. از خط 2 شروع می‌کنیم، از نقطه 9. از نقطه 9 به اندازه کارور پشت به سمت چپ میریم، میشه نقطه 10. کارور پشتمون اینجا 18 است، به سمت چپ میریم، میشه نقطه 10. این نقطه 10 قرار میدیم. حالا از نقطه 10 به اندازه 2/3 گشادی کف حلقه، 2/3 اون 8 میشد، 8 میریم به سمت چپ، میشه نقطه 11. خب از نقطه 11 یه فاصله انتخابی بین 5 تا 10 سانت به سمت چپ میریم که حالا بسته به برجستگی باسن داره. هر مقدار انتخاب کردین تو ذهنتون داشته باشین که فاصله انتخابتون چه اندازه‌ای بوده. حالا الان من اینجا رو 5 میگیرم. اگر باسن خیلی برجسته بود میتونین 10 بگیرین که جا داشته باشین برای کشیدن خطای پهلو. حالا من اینجا رو 5 در نظر میگیرم. 5 سانت اینجا میذاریم. این میشه نقطه 11 آ. حالا از نقطه 11 آ به اندازه 1/3 گشادی کف حلقه به سمت چپ میریم. اونجا 2/3 بود، اینجا 1/3. 1/3 به سمت چپ میریم، میشه نقطه 12. میشه نقطه 12. حالا از نقطه 12 به اندازه کارور پیش به سمت چپ میریم، میشه نقطه 13. کارور پیشمون 21 سانته. میشه نقطه 13. از نقطه 13 به اندازه 1/10 سینه به اضافه نیم سانت به سمت راست میایم. حالا میشه نقطه 14. سینه 100 1/10 10 به اضافه نیم سانت 10.5 به سمت راست میایم، میشه نقطه 14. این میشه اینجا نقطه 14. حالا این خطا رو باید گونیا کنیم به همین ترتیبی که من میگم. نقطه 10 رو به سمت بالا گونیا میکنیم. نقطه 11 و 11 آ رو تا خط 4 گونیا میکنیم. نقطه 12 و 14 تا خط 4 هم به سمت پایین و یه مقدارم به سمت بالا. و نقطه 13 خط CF جلو لباسه، خط جلو لباسه و کامل از بالا تا پایین گونیا میشه.
ببینین پس به این حالت شد نقطه 10 به سمت بالا 11 تا خط 4 پایین اومد، نقطه 12 یه مقدار به بالا و تا خط 4 هم همینطور و خط CF جلومون نقطه 13 که تا پایین الگو کشیده شد و به بالا هم امتداد پیدا کرد. خب اگه این آموزش رو تا اینجاش دوست داشتین حتما ویدیو رو لایک کنین، اگر تا حالا سابسکرایب نکردین سابسکرایب کنین و با ما همراه باشین. خب از نقطه 1 به اندازه پشت یقه به سمت راست میریم، میشه نقطه 15. الان اینجا 7 سانت به سمت راست میریم، پشت یقمون توی جدول در آورده بودیم، 7 سانت به سمت چپ میریم، به سمت چپ میریم، میشه نقطه 15. از نقطه 15 2 سانت به سمت بالا گونیا میکنیم، به این حالت میشه نقطه 16. حالا این تقاطع 10 با این خط 1 و 17 شماره گذاری میکنیم، از 17 1.5 سانت میاییم پایین، میشه نقطه 18. نقطه 16 رو به نقطه 18 با خط صاف وصل میکنیم و 1.5 سانت هم به سمت بیرون امتداد میدیم. اینو میذاریم نقطه 19. حالا فاصله 10 تا 18 رو به 4 قسمت تقسیم میکنیم، تقسیم بر 4 میکنیم، یعنی الان من اینجا رو اندازه میگیرم، حدود 20 سانت، 19 4 قسمت تقسیم میکنیم. خب اول نقطه رو میذاریم نقطه 20، این هم میذاریم نقطه 20 آ. حالا از این نقطه 20 1.3 میل یعنی 1.3 میل میایم بیرون، اینو میذاریم نقطه 21. از این نقطه هم 1 سانت میایم بیرون و یه علامت میزنیم. این خطا رو طبق نقشه یا با هلال، طبق نقشه توی مدر یعنی با هلال، ما این نقاط رو 19، این نقطه‌ای که از 21 سانت آمده بودیم بیرون، نقطه 21 و میبریم به 11 میرسونیم طوری که روی این زمین بخوابه. به این حالت این حلقه پشت ترسیم میشه، به این حالت این روی زمین میخوابه، این میشه حلقه پشت ما. اینم با هلال وصل میکنیم طوری که یه مقدار گود باشه و روی زمین بخوابه. حالا میتونیم با پیستوله هم بکشین، یه مقدار گود باشه. اینم طوق یقه پشت که ترسیم کردیم. حالا فاصله 10 تا 20 اندازه میزنیم، هر چقدر بود از نقطه 12 میریم بالا. اینجا 5 سانت بود، 10 تا 20 از نقطه 5 از نقطه 12 میریم بالا، علامت میزنیم، میشه نقطه 22. دوباره 10 تا 18 رو اندازه میزنیم ولی منهای 2 سانت میکنیم. اینجا 19 بود، منهای 2 سانت 17 سانت دوباره از اینجا میریم بالا و علامت میزنیم، این میشه نقطه 23. زیر نقطه 14 رو ما علامت میذاریم نقطه 24 روی خط 3 ها، روی خط 3 زیر نقطه 14 میشه نقطه 24. حالا از نقطه 24 به اندازه بلندی بالاتنه پیش میریم بالا و نقطه 25 میذاریم. بلندی بالاتنه پیشمون 44.5، از نقطه 24 میریم بالا 44.5 میشه نقطه 25. نقطه 25 از نقطه 25 به اندازه بلندی مرکز سینه میایم پایین و نقطه 26 میذاریم، 27 سانت. این میشه نقطه 26. حالا نقطه 25 رو به مرکزیت نقطه 26، نقطه 23 رو به مرکزیت نقطه 12 به سمت راست پرگاری میکنیم.
حالا وقتی که با پرگار نمیشه روی اندازه‌های بزرگ، من گفتم با یه نخ علامت میزنیم. 25 به مرکزیت 26. 23 به مرکزیت 12. از نقطه 23 روی این خط پرگاری به اندازه یک دهم نصف سینه، سینه 100 نصفش 50، یک دهمش 5 سانت روی این سوا میکنیم، نقطه 27 میذاریم. این میشه نقطه 27. حالا نقطه 27 رو به نقطه 22 با خط صاف وصل میکنیم. این خط رو نصف میکنیم، 1 سانت ازش میریم بیرون. اینو به این علامت وصل میکنیم، یعنی 27 رو به این 1 سانتی که اومدیم بیرون وصل میکنیم و به نقطه 22 اینجا هم حلقه جلو رو ترسیم میکنیم با این حالت. یعنی اینجا با هلال، اینجا هم هلالش به سمت داخل رفته و گوده. حلقه جلومون تشکیل میشه. فاصله 16 تا 19 هم علامت میزنیم. همین مقدار رو از نقطه 27 طوری علامت میزنیم که دوباره روی خط پرگاری که از نقطه 25 کشیدیم رو قطع کنه. 16 تا 19 اینجا 14 سانت، اینجا 14 رو طوری میزنیم که روی این خط رو قطع کنه با یه خط صاف. این میشه نقطه 28. این نقطه 25 هم به این سمت گونیا میکنیم طوری که این خط رو قطع کنه، خط CF جلوی لباس رو، و نقطه 29 میذاریم. حالا میخوایم طوق یقه جلو رو بکشیم. برای این کار ما باید این اندازه هایی که برای پشت یقه داشتیم و اینجا علامت بزنیم. برای قسمت وسط هم میخوایم علامت بزنیم. برای این کار ما اول یه خط راهنما با یه خطچین از 12 به 29 یه خطچین کوچیک وصل میکشیم. از 29 یه خطچین کوچیک به 12 میکشیم. حالا روی اینا علامت میزنیم. از 29 به سمت راست ما به اندازه پشت یقه میزنیم. پشت یقمون 7 سانت بود، اینجا رو 7 سانت علامت میزنیم. روی این خط کج به اندازه 7 به اضافه 1 سانت میزنیم، 8 سانت میزنیم و به سمت پایین به اضافه 2 سانت میزنیم، 9 سانت. حالا این علامت ها رو به هم دیگه وصل میکنیم. طوق یقه جلومون کشیده میشه به این حالت. خب اینا رو هم شماره میذاریم. نقطه C، نقطه CA و نقطه 31. C به CA وصل میشه و به 31 و یقه جلو کشیده میشه. خب حالا فاصله 25 تا 30 اندازه میزنیم. ببینید حدود 3-4 سانت معمولا. این 4 سانت رو که الان اینجا اندازه زدم 4 سانت از نقطه 28 روی این خط کج 28-27 هست. روی خط کج این 4 سانت رو سوا میکنیم. این میشه نقطه 32. 32 رو با خط صاف به 26 وصل میکنیم. این میخوایم پنس سرشونه رو ما بکشیم. 32 به 26 وصل میشه. حالا این پنس باید این اندازه با این اندازه مساوی باشه دیگه. برای همین این 32 تا 26 رو علامت میزنیم. همین مقدار رو از پایین میریم به سمت بالا، میشه نقطه 33. ببینید الان اینجا 26 سانته، اینجا هم باید باشه 26 سانت. این میشه اینجا. الان این خطمون، حالا اینو میشه نقطه 33. حالا 33 رو به 30 وصل میکنیم. خب ببینید تا این مرحله ما پس سرشونه جلو رو کشیدیم. یقه جلو، یقه پشت، حلقه جلو و حدودی الگومون کشیده شده. فقط خطای پهلوش مونده، گودیایی که برای کمر رو اضافه باسن میخوایم بذاریم و پنسای جلو و پشت که اونو توی مرحله بعد آموزش میدیم. خب کلا ما تا این قسمت رو انجام دادیم، الگو رو کشیدیم.
یه مقدار از الگو مونده، پنسا و خطای پهلوش. اون توی قسمت بعدی تو پارت دوم این به شما آموزش داده میشه. تا این مرحله رو حتما بکشین، تمرین کنین. اگر سوالی یا مشکلی هم داشتین حتما کامنت بذارین تا مشکلتون حل شه و روون بشین توی کشیدن الگو. ممنون که تا آخر ویدیو با ما همراهید.